مسئله 570 توی این سوال میخواد که حجم رینگی که از دوران این سطح حول محور Z ایجاد میشه رو به دست بیاریم. خب برای محاسبه حجم لازمه که ما مساحت رو ضرب در محیطی که در اصل این مساحت دوران میکنه تا حجم رو ایجاد بکنه ضرب بکنیم. خب اول لازمه که مساحت رو حساب بکنیم. مساحت این قسمت در از هاشور خورده میشه یه مستطیل منهای 2 تا ربع دایره. خب مساحت رو حساب کنیم. مساحت مستطیل میشه 3 ضرب در 4 اینچ منهای 2 تا ربع دایره 2 تا پی ضرب در 1.25 به توان 2 پی آر 2 مساحت دایره تقسیم بر 4 میشه ربع دایره منهای 2 تا ربع دایره. این مساحت رو اگر حساب بکنیم مقدارش میشه 9.55 اینچ مربع. خب این مساحت این سطح هاشور خورده. حالا لازمه که مرکز سطح این هاشور مساحت رو پیدا کنیم، به خاطر اینکه قرار مرکز سطح رو مساحت رو ضرب در محیطی که مرکز سطح دوران میکنه بکنیم. پس لازمه که برای محاسبه محیط شعاع این دایره رو پیدا بکنیم که از مبدأ تا مرکز سطح هست. پس مرکز سطح این سطح هاشور خورده رو بایستی بریم پیدا کنیم. خب مرکز سطح چجوری میشه؟ x بار اگر این محور رو بذاریم x میشه سیگما x آی تقسیم بر سیگما آی همه ستون. خب برای صورت یه سطح مستطیلی داریم، مساحتش هست 3 ضرب در 4 ضرب در فاصله مرکز سطحش تا محور که میشود یه 4 اینچ یه 1.5 اینچ نصف 3 اینچ میشه 1.5. پس ضرب در 5.5 4 به اضافه 1.5 ضرب در 5.5 این میشه میشه برای شکل کل منهای 2 تا ربع دایره هم بایستی ازش کم کنیم. منهای 2 تا مساحت ربع دایره میشه پی ضرب در آر به توان 2 تقسیم بر 4 ضرب در خب فاصله مرکز سطحش تا مبدأ یا تا محورمون. برای یه ربع دایره میدونیم که مرکز سطح توی فاصله 4 r 3 پیومی قرار داره. پس ضرب در کل این عبارت 7 هست منهای مرکز سطح ربع دایره منهای 4 r رو داریم 1.25 تقسیم بر 3 پی. این هم ضرب در 2 هم که براش گذاشتیم به خاطر اینکه 2 تا ربع دایره بودیم. این هم مال 2 تا ربع دایره ها تقسیم بر همه مساحت ها. مساحت کل رو که بالا حساب کردیم 9.55 تقسیم بر 9.55. خب x بار مقدارش میشه 5.25 اینچ. انتظارمون هم همین هست. چرا؟ به خاطر اینکه اگر این مستطیل کامل بود مرکز سطحش میشد وسط و این فاصله میشد 1.5 میشد 5.5 4 تا به اضافه 1.5 میشه 5.5. ولی الان چون 2 تا ربع دایره ازش کم شده غالبا مساحت بایستی به سمت چپ مرکز سطح بایستی به سمت چپ منتقل بشه و حالا شده 5.25. پس از لحاظ منطقی هم درست هست که این مقدار مرکز سطح به دست بیاد. خب حالا میریم سراغ حجم. حجم میشود مساحت یعنی 9.55 ضرب در محیطی که مرکز سطح دوران میکنه یعنی ضرب در 2 پی محیط دایره میشه 2 پی آر. شعاع رو هم که داریم 5.25. خب اگر این رو حساب بکنیم مقدار حجمی که ایجاد میکنه میشه 315 اینچ مکعب.